سلام عزیزان، امروز قسمت سوم بلبل نامه رو برای شما میخوانم. گفتار بلبل به حضرت سلیمان که یا نبی الله، مستی ما از جام معناست نظم صورت. جوابش داد بلبل کی پیامبر، شراب ما ندارد جام و ساغر. مرا مستی اران صحبای معناست، که جامش را شراب از آب توباست. دلم پروای آن پروانه دارد، که شمعش جز به خود پروا ندارد. کسی کو عاشق دیدار باشد، همیشه تا سحر بیدار باشد. چو ساقی دل ز می پرتاب دارد، کجا پروای خورد و خواب دارد. تنم زار و نزار است ای سلیمان، به گفت افسونترم از جمله مرغان. به دام عشق جانان مبتلایم، اسیر دام هجران و بلایم. ز من جز صورتی مرغان ندیدند، چو مرغان جان ندادند آن ندیدند. ز درد ما کسی باشد خبردار، که دایم همچو ما باشد جگرخوار. ز درد ما حریفی باشد آگاه، که او نبود ز راه عشق گمراه. ز درد ما کسی راه هست بویی، که باشد دایما در جستجویی. از آن میها که من خوردم سحرگاه، ز دست ساقیان مجلس شاه. اگر یک قطره در حلق تو ریزند، ز تو عقل و خرد بیرون گریزند. تمثیل آوردن بلبل منصور و ان الحق گفتن او را در حالت عشق. از آن یک جرعه می دادند به منصور، ان الحق گفت عالم کرد پرشور. چو جام وحدتش بر کف نهادند، به خونش مفتیان فتوا بدادند. دو صد کس زان که فتوا داده بودند، در آن دم از حیات افتاده بودند. به بازارش برآوردند سرمست، نهاده بود سر مردانه بر دست. به گرد دار می گردید و می گفت، مرا غیرت گرفت اغیار نگرفت. به کوی دوست می رفتم سحرگاه، بدیدم سایه‌ای افتاده بر راه. مرا آن یک نظر از خیشتن برد، علامت بر سر راه من آورد. نظر بر روی نامحرم که کردم، ز دست غیرت حق نیش خوردم. چرا عاشق چنین حیران نگردد، که جز گرد در جانان نگردد. کسی را کافتاب از در آید، وجود ذره کی در چشمش آید. به دارش برکشیدند سنگ ساران، همی کردند هر سو سنگ باران. ز دار و سنگ و رشته غم نمیخورد، سر مویی ز ان الحق کم نمیکرد.
به آواز آمدند با او به یک بار، در و دیوار و چوب و رشته و دار. تناب عمر او آن دم گسستند، به آب و آتش عشقش بشستند. انانیت به ذات خود فنا بود، انانیت نبود آنجا خدا بود. برآمد موجی از دریا به صحرا، صدف بگسست و گوهر شد به دریا. عنای تنگنا برداشت حلاج، چو پر شد بر سر آمد شد به تاراج. سبوی آب در دریا چه سنجد، ولی در کوزه کوچک نگنجد. ثبات کوه پیش از قوت باد، زهر بادی گیاه آید به فریاد. هزاران جام از آن می باز خوردند، ولی افشای سر حق نکردند. همانگه کرد بلبل عهد در دم، ننوشم نیز می والله اعلم. دمی از عشق گل دارم خروشی، براید در دلم هر لحظه جوشی. چو گل بربست رخت از باغ و بستان، مرادم بسته شد چون زیر دستان. ملامت کردن سلیمان مرغان را و ستایش بلبل بر جمله مرغان. سلیمان چون ز بلبل قصه بشنید، بسی اندر فراغ گل بنالی. پس آنگه گفت مرغان هوا را، که غیبت بود از بلبل شما را. هر آن کس کو رود تنها به غازی، ز غازی خرم آید گشته رازی. سخن گفت برابر اتفاق است، به غیبت ماجرا کردن نفاق است. حدیث ماجرا چون هست معقول، بگو با هر که باشد هست مشغول. چو بلبل حاضر آمد وقت غیبت، نمی جنبد یکی اکنون ز هیبت. به غیبت بوده هر یک از شما شیر، به خون بلبلان آلوده شمشیر. مثالش با شما مشت پیاده، مثال گربه و موش است و باده. آمدن مرغان به دیوان و دیدن ایشان بلبل را، و از هیبت او خاموش شدن ایشان را. به دیوان آمدن مرغان چو دیوان، همی کردند پر از آشوب دیوان. چو بلبل را بدیدند لال گشتند، در آن حالت همه از حال گشتند. سلیمان گفت بلبل را کجایی، چرا در معرض مرغان نیایی؟ چرا خاموش گشتی ای سخندان؟ ز لعل خود برفشان در و مرجان. زبان بگشای و شرح حال برگو، سراسر قصه اقوال برگو. چو مرغان آمدند اکنون به داور، چه داری حجت قاطع بیاور. جواب دادن بلبل سلیمان علیه السلام را، که هر مرغ لایق اسرار توحید نیست. جوابش داد و گفته چشمه نور، ز رخسار تو بادا چشم بد دور. چه گویم با که گویم این حقیقت، زبان وهم کی داند طبیعت. که باشند این دو سه پژمرده دلها،
بمانده پایشان در آب و گلها. طمع از دام و دانه نابریده، شراب وصل دلبر ناچشیده، چو سنگ سرده اندر بی‌نیازی، به سر بردند عمر خود به بازی. ندارم بهره‌ای از حال ایشان، از آن ببریدم از غال ایشان. ز مرغان من برای آن رمیدم که کس را مشتری خود ندیدم. اگر آهی برآرم از دل تنگ، بسوزد بر فلک مریخ و خرچنگ. به درد زهره حالی زهره خیش، عطارد خاک سازد بهره خیش. به چاه افتد مه و گردد چو ماهی، به صحرای وجود ای از تو شاهی. به اقبال تو ای دلدار عالم، که با دبر مرادت کار عالم. بگویم حال مرغان ستمکار، بگویم تا چه داند هر کسی کار. سراسر قصه هاشان باز جویم، و زان پس دانش و اعزاز جویم. آمدن سیمرغ به خدمت سلیمان و نموداری حال گفتن به بلبل. تو سیمرغی و یک مرغت هنر نیست، چو مرغان اندرین راحت گذر نیست. تو تا کی در درون خانه گردی، به میدان آی اگر مرد نبردی. به دریای عدم رفتی چو ماهی، به صحرای وجود آ گر تو شاهی. حریف مجلس عشاق می باش، به جام شوق او مشتاق می باش. اگر خلوت نشین بی ریایی، چو زاغان مرده شهوت چرایی. اگر خلوت نشین سالکی تو، چرا در بند دنیا حالکی تو؟ به جز نامی نداری در جهان فاش، همان شکلی که صورت کرده نقاش. برون آوازه داری چون مبیره، درونت چون برون دیگ تیره. تو در عالم بسی آوازه داری، ولی مرغی حزین و سوگواری. اگر هستی بیا در نیستی رو، غم نادیدنت بر ما به یک جو. سلیمان کرد نامت شاه مرغان، ببر خار ستم از راه مرغان. اگر سر لشکری لشکر کشی کن، وگر نه خاک شو نی آتشی کن. وگر از خود بسی پروا نداری، چرا چون شمع صد پروانه داری؟ نه شمعی و نه پروانه چه مرغی، نه خویشی و نه بیگانه چه مرغی. از آن ببریده ای از جمع اصحاب، که تا آسان کنی هم خورد و هم خواب. تو گر در جمع باشی جمع گردی، تو باشی شمع او را شمع گردی. میان خلق باش و با خدا باش، چو جان با تن نشین و از تن جدا باش. چو در کثرت شوی وحدت طلب کن، نظر در جسم و جان بلعجب کن. چو می گردی به گرد خیش تنها، چرا چون من زنی مانند تنها؟ به تنهایی کجا خواهی رسیدن،
به یاری میتوان منزل بریدن. به تنهایی کس داند نشستن که نقش غیر تاند پاک شستن. به تنهایی کسی باشد طلبکار که نبود او به بند خود گرفتار. اگر نه پای مال دیو گردی، به گرد زرق و عذر و دیو گردی. وگر نه پای مال نفس مانی، معذب در بلای جاودانی. ببندد اهرمن راه مجالش، به بادی بردهد هر دم خیالش. به دست دیو در ماند گرفتار، حقیقت را نبیند راه و هنجار.